سلام، مخلصم. وقتتون بخیر. امیدوارم خوب باشید. از اینکه برنامه خودتون پلن بی رو همچنان دنبال میکنید خیلی ممنونم. با سابسکرایب کردن و اشتراک و لایک ویدیوهای حقیر لطف میکنید که برنامه رو حمایت کنید و یه جونی به جونای ما اضافه کنید برای اینکه برنامه رو ادامه بدیم. هرچند وقتی که نگاه میکنی تو پلتفرم‌های مختلف پر تحلیلگرای نوظهور و نظریه‌های شاذ و عجیب غریب، اما شاید این برنامه هم بتونه برای روشن شدن ابعاد سیاسی و اجتماعی حال و روز جامعه ایران یه ذره به شما عزیزان کمک کنه. یه ذره برنامه رو میخوام از این به بعد تمشو تغییر بدیم، یه ذره راحت‌تر و آسونتر و با شوخی و یه ذره گوشه کنایه بیشتری برنامه رو ادامه بدیم. امیدوارم لذت ببرید. بریم سراغ اتفاقاتی که در هفته گذشته پیرامون ایران اتفاق افتاده و به صورت کلی اونا رو بررسی کنیم. بعد از اینکه عباس عراقچی و گروسی در قاهره با همدیگه تفاهم نامه‌ای پیرامون همکاری مجدد ایران و آژانس امضا کردن، از یه توافق نامه دو تا روایت اومد بیرون. عراقچی میگفت اونا فقط میتونن بعضی از سایت ها رو بازرسی بکنن، اونم تازه حق ندارن اونجایی که بمبارون کردن بیان، اونم تازه به این شرط و به اون شرط. اما گروسی میگفتش که آجی ما قرار همه سایت ها رو از بالا تا پایین رو بدون گرفتن مجوز بررسی کنیم. این توافقنامه رو شام هم تایید کرد، شورای عالی امنیت ملی ایران. اما این بعد از این بود که مکانیزم ماشه رو اروپایی‌ها عملاً اکتیو کردن و فرستادن به شورای امنیت برای انجام امور اداری. ایران هم رفتش این توافقنامه رو امضا بکنه که بگه ببین ما اومدیم و توافق رو داریم انجام میدیم، پس جون مادرتون این دفعه فعلا متوقفش کنید. هم کار نکرد. اروپایی ها گفتن که این توافقه به درد ما که نمیخوره، بذارین جلوی آینه شاید دوتا بشه. اروپایی ها توافق رو که با آژانس انجام شد عملا کارآمد ندونستن. در نتیجه الان یه سری دست به دعا نشستن آقای پزشکیان تشریفشون رو ببرن سازمان ملل. اونجا یهویی ممکنه که مثلا آقای ترامپ رو ببینن و یه بوس و دست و بغلی اتفاق بیفته و دل آقای ترامپ هم به رحم بیاد و بگه دیدی من گفتم ایران خیلی کشور بزرگیه، بیاین تحریما رو همه رو برداریم و دیگه ایران رو دیگه بیخیال میشیم. در این حد دلشون خجسته است، در این حد فکر میکنن که مسائل رو میتونن با این روش ها پیش ببرن. دیروز سال روز آغاز جنگ تحمیلی ایران و عراق در 31 شهریور که همیشه رژه نیروهای مسلح رو در میدان آزادی میدیدیم، به خاطر اقتدار و امنیت هوایی که داریم انجام نشد. عجیبه نه؟ رژه‌ای که هر ساله اتفاق می افتاده با صلابت و تبلیغات فراوان اصلا از بیخ انجام نشد. چون چرا؟ تهدید امنیتی براش وجود داشت. داستان دیگه ای که داره اتفاق میفته، یه مشت آقای خیلی خوب ناز گوگولی در مجلس
یه طرحی رو ارائه دادن که بابا ما اصلا بمب اتم میخوایم حاجی. آقای خامنه‌ای فتوا متوا داده که داده ما بمب رو بسازیم، حالا میذاریم تو انباری درش هم قفل میکنیم، قرار نیست که عمل کنیم. فتوا استفاده از بمب هسته‌ای بوده. چرا ما بمب اتم نداشته باشیم؟ بمب اتم برای ما بازدارندگی میاره، دیگه اینا جرئت نمیکنن ما رو بزنن. حالا چه جوری قراره بسازیم، چه شکلی آزمایش کنیم، رو چی سوارش بکنیم، اونا نمیشینن ببینن ما این کار کردیم بماند. این یک سیگنال بسیار مهمه برای اینکه بگن دیگه ما به دولت حسن روحانی و پزشکیان و این و اون کار نداریم، از مرز خائن خوندن اینا دیگه گذشتیم، داریم میریم سراغ اصل نظام. اصل نظام هم که کسی نیست جز در نتیجه این اولین سیگنال تندروهای داخلیه به چیزی که نظام در تمامی این سالها قصد داشته با استفاده از اون بگی آقا ما دنبال فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای بودیم. آقای شریعت مداری هم به واسطه اینکه احتمال دادن که آقای پزشکیان قراره برن یه بوسی بکنه از یه جای آقای ترامپ، یه ادبیات خاصی رو به کار بردن و گفتن که آقای پزشکیان میخواد بره کون مبارک آقای ترامپ رو ببوسه و این پیرمرد پرحاشیه عاشق تنگه هرمز که دوست داره این تنگه رو ببنده، 45 سال بنده خدا دلش میخواد این تنگه رو ببنده. بابا تا خدا 2 روز این پیرمرد دیگه گناه داره، 45 ساله میگه بابا 2 روز این تنگه رو ببندین دل این بچه هم خوشه، گناه داره، حیفه. آقا اصلا من میگم از این به بعد هر کی هر کار بدی کرد تنگه رو ببندین، این گناه داره تفلکی. 45 ساله میگه آقا ببندین این تنگه بسته بشه. اما در روزهای آینده اتفاقات پیرامون بازگشت تحریم های سازمان ملل، فشار بیشتر اقتصادی، جشن و پایکوبی دورزنندگان تحریم، الان دارن اینجوری به شکمشون میزنن میگن به به لقمه چربتر شد، باغ داباد. آقا ما اصلا مذاکره چیه، مصالحه چیه؟ ببند آقا تحریم کن ببند. میخوایم چیکار؟ ما میریم دورش میزنیم، 1 تومن و 5 تومن میفروشیم، اشکالی که نداره. ما ایستادگی میگه مقاومت از جیب مردم تو جیب ما، منافعش برای واسطه ها. در نتیجه هم قیمت ها هم تمامی کالاها و محصولات به مقصد و یا از ایران همگی نه رو زمین نه رو هوا نه رو دریا دیگه امنیت نداره، قرار همه رو برن بجورن و بازرسی بکنن، اونم با قطعنامه‌ای که رسمیت میده این کارو بهشون و اجازه قانونی دارن از این بابت. از اون طرف میگن خب چین و روسیه هم که اون قطعنامه رو خواستن تو شورای امنیت ببرن جلو که به دیوار خورد که آقا این کار غیر قانونیه برگردوندن تحریم‌های ایران. اونا دیگه میان از ما خریداشون رو میکنن، همون جوری که تو این چند سال گذشته چینیا دارن نفت ما رو میخرن و مثل اون 6 میلیارد دلاری که 16 دفعه جشن گرفتیم که آیا آزاد کردیم برگردوندیم، آخر سر معلوم نشد چی شدش، چه خاکی به سرش شد. مملکت 90 میلیونی لنگ 6 میلیارد دلار بود، وقت تا چای دبش می اومد 3 برابر اونو برمی داشت میبردش برای اینکه چای وارد کشور بکنه. از اون طرف
تمامی اینا رو که با همدیگه میذاری کنار همدیگه، میبینی نه ما داریم خوب مقاومت میکنیم، عالی عالی، مقاومت ما عالیه، ولی به قیمت این که کمر ملت ایران رو خورد بکنیم زیر این مقاومتی که تهش معلوم نبود نه قرار جنگ بشه نه مذاکره کنیم. اصلا انگار مذاکره بکنیم یه چیزی به ما قراره فرویی بره، اتفاقی بیفته. اصلا مذاکره نه مستقیم ببینی دست بدی بابا مذاکره میخوای بکنی، حرف بزنی، توی جنگش هم کشورها با همدیگه مذاکره میکنن. مگه تا حالا شده جنگی بدون مذاکره تموم شده؟ چی میخوای دقیقا خدا میدونه. امیدوارم که اون چیزایی که ما احتمال میدیم در روزهای آینده اتفاق بیفته برای کشور، یه معجزه‌ای چیزی بشه و نشه. اما با این عقلانیتی که من دارم میبینم بعید نیستش بدتر از اون چیزی که من فکر میکنم بشه. به هر حال داستان سیاست خارجی و داخلی ما داستان عجیب و غریبیه که با یه برنامه و 2 برنامه نمیشه بهش پرداخت. برنامه‌های آتی رو دنبال بکنید که قراره بحث‌های جذابتری رو براتون مطرح بکنم. امیدوارم که موفق باشید و تا برنامه بعد پاینده ایران و ایرانی. شیر و لایک کردن یادت نره. ارادتمند. خدا نگهدار.